سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم زندگیتون سرشار از آرامش و دلتون از غصه دنیا خالی باشه. و این نکته رو هم در نظر داشته باشید که اگر از موضوعی میترسید، استرس دارید و نگران هستید، ترس نیرویی هست که به راه کج رفته و باید به راه درست و راه راست برگرده یا به ایمان تبدیل بشه. اما چطور میشه این کار رو کرد؟ با رفتن و مقابله کردن با ترس ها میشه اونها رو از بین برد، چون گاهی این ترس ها تبدیل به یک بیماری میشه و باید این بیماری از بین بره و درمان بشه. گاهی اوقات ما از یه سری مسائل ترس و استرس و اضطراب داریم که اصلا ترسی وجود نداره، اصلا نگرانی وجود نداره و این طرز فکر و افکار ما هست که اون موضوع رو برای ما بزرگ میکنه. پس بهتره برای از بین بردن ترس هامون با اونها مقابله کنیم و اونها رو از بین ببریم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. صبا اگر گذری افتدت به کشور دوست، بیار نفحه‌ای از گیسوی معنبر دوست. به جان او که به شکرانه جان برافشانم، اگر به سوی من آری پیامی از بر دوست. وگر چنان که در آن حضرتت نباشد بار، برای دیده بیاور غباری از در دوست. من گدا و تمنای وصل او هیهات، مگر به خواب ببینم خیال منظر دوست. دل صنوبریم همچو بید لرزان است، ز حسرت قد و بالای چون صنوبر دوست. اگرچه دوست به چیزی نمی خرد ما را، به عالمی نفروشیم مویی از سر دوست. چه باشد ار شود از بند غم دلش آزاد، چو هست حافظ مسکین غلام و چاکر دوست. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ از یک انتظار عاشقانه صحبت میکنه و از باد صبا میخواد که بوی خوب گیسوی یارش رو براش بیاره و به جان دوست و یارش قسم میخوره اگر براش پیامی بفرسته جانش رو تقدیم میکنه. و در طول این غزل حسرت دیدار یار وجود داره و در انتهای غزل هم خودش رو چاکر و غلام دوست میدونه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما منتظر خبر و اطلاع از موضوع مهمی هستید که برای شما خیلی حیاتی به نظر میرسه، اما این خبر و این اتفاق در حال حاضر دور از دسترس هست و باید برای رسیدن به این اتفاق انتظار زیادی بکشید. اما ناامیدی و یأس هم نداشته باشید. اضطراب زیادی دارید، نگران هستید، به خدا توکل بکنید تا کمی آرامش پیدا بکنید. بهتره از موضوعات و مسائلی که باعث نگرانی بیشتر و استرس بیشتر شما میشن خودتون رو دور بکنید و فاصله بگیرید. شاید بهتر باشه قدری تنها باشید، خیلی دائم فکر نکنید، خیلی دائم راجع به این موضوع صحبت نکنید. شاید فکر کردن زیاد هم باعث بشه شما بیشتر ذهنتون درگیر بشه و فاصله بگیرید از این اتفاق و بیشتر باعث نگرانیتون بشه. بهتر ناامید نشید، به کسی یا کاری که قرار هست انجام بدید شک نکنید و بدونید این اتفاق، این نگرانی و این خبری که منتظرش هستید نباید توان و نیروی شما رو برای بقیه کارهاتون از بین ببره. بالاخره روز
موعود فرا میرسه و خبری که در انتظارش هستید به شما میرسه. حافظ میگه شما دوست داشتن و محبت رو تجربه کردید و این یک ویژگی ارزشمند هست که میتونه معنای زندگی رو تغییر بده. شما شخصی هستید که خیلی سریع دلبسته میشید و این در واقع نکته منفی در وجود شما هست و باید از روی عقل و فکر تصمیم گیری بکنید، نه از روی احساسات، چون احساسات ممکنه فروکش بکنه، اما زمانی که از لحاظ عقلی هر تصمیمی رو بگیرید مسلماً با فکر هست و چیزی که با فکر و اندیشه باشه کمتر پیش میاد که از بین بره و خراب بشه. دوستان، حافظ میگه شخصی از شما کاری خواسته و در واقع طلب کمک کرده. اگر از دستتون برمیاد بهش کمک بکنید، اما مواظب حرکات، رفتار و اعمالش هم باشید، چون شخص دیگه هست که این آدم رو وسوسه میکنه. خودش ذاتاً آدم خوبی هست اما تحت تاثیر حرفها و وسوسه های شخص دیگر قرار میگیره و ممکنه کارهای ازش سر بزنه که برای شما دردسر آفرین بشه. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شما به شدت دلبسته شخصی هستید که منتظر اتفاق مثبتی از طرف این شخص هستید و دوست دارید رابطه بین شما دو نفر قوی تر بشه. اما بدونید تمام فداکاری ها و پافشاری های شما در این عشق بی‌مورده و بیشتر باعث میشه برای شما دردسر آفرین بشه، چون طرف مقابلتون خیلی رضایتی به این عشق نداره و اگر واقعا دوستش دارید بهتره به خواستش احترام بذارید و از زندگیش، اگرچه این اتفاق سخت، دشوار، عذاب دهنده است، ولی شاید این فداکاری بزرگ شما باعث اتفاقات خوبی هم در زندگی خودتون و هم در زندگی طرف مقابلتون باشه. گاهی وقتها برای اثبات دوست داشتن بهتره طرف مقابل رو به خودش واگذار بکنید و اجازه بدید بره دنبال زندگیش. گاهی وقتها دو نفری که با هم یه رابطه رو شروع میکنن آدم زندگی هم نیستن، شاید هر دوتاشون در یک خط موازی آدم‌های خوبی باشن ولی در اون رابطه برای هم نمیتونن شریک احساسی خوبی باشن و توصیه حافظ به شما اینه که دنبال عشق واقعی باشید و خودتون هم برای طرف مقابلتون سعی بکنید این موضوع رو فراهم بکنید. عشق واقعی عشقی هست که در اون آدم‌ها از خودشون میگذرن، از هرچی بدی و ترس هست رها هستن. در واقع فرق عشق و هوس همینه که در عشق واقعی آدم‌ها فقط میخوان به معشوقشون، به طرف مقابلشون چیزهای خوب عطا بکنن و در پی اشتباه کردن نیستن، یعنی دائما خوبی میدن به طرف مقابلشون. عشق، محبت، آرامش، مهربونی بدون هیچ توقعی. اما در هوس آدم‌ها فقط در پی طلب کردن هستن، از شما همه چی میطلبن، توقع دارن، اما خودشون برای شما کاری انجام نمیدن و اینو بدونید آدمی که فقط به دنبال طلب کردن هست اون چیزی که میخواد رو هم از دست میده. پس سعی بکنید در زندگیتون به دنبال فراهم کردن راحتی برای طرف مقابلتون باشید و اگر میبینید رضایتی نداره اصراری نکنید. دوستان، در مورد نیت یا هدف یا کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه اگر میتونید فعلا از انجام این عمل صرف نظر بکنید، چون در آینده نه چندان دور یک موقعیتی برای شما فراهم میشه که باعث میشه زندگی شما یک تغییر اساسی و مثبتی داشته باشه و سعی بکنید به دیگران، اطرافیانتون سخت نگیرید. شما شخصی نباشید که موجب رنجششون بشید، بلکه سعی بکنید اونها رو به زندگی علاقمند بکنید، امیدوار بکنید و وقتی شما باعث آرامش اطرافیانتون بشید مطمئن باشید همه این خوبی ها به زندگی شما برمیگرده و اون موقعیتی که منتظرش هستید براتون رقم میخوره.
دوستانی که نیت کاری یا مهاجرت داشتن، حافظ میگه به زودی یک پیشنهادی به شما میشه که این پیشنهاد خیلی وسوسه انگیزه و در عین حال خب پیشنهاد خوبی هم هست، اما سعی بکنید قبل از قبول این پیشنهاد با یک فرد با تجربه و دانا مشورت بکنید، جوانبش رو در نظر بگیرید و در یک فرصتی که آمادگیش رو داشتید این پیشنهاد رو قبول بکنید. سعی کنید به محض اینکه این پیشنهاد به شما داده شد جواب مثبت ندید و قبول نکنید. کمی فکر بکنید، اگر از همه نظر به نفع شما بود قبولش بکنید، چون شما یک مرتبه ضرر کردید. سعی بکنید از اون ضرر و زیانی که متحمل شدید درس بگیرید و بعد اقدام بکنید برای این پیشنهادی که به شما شده. در آخر هم دوستان، اگر نیت سفر دارید، سفر در حال حاضر بهتون توصیه نمیشه و اگر برای خرید و فروش معامله در پیش دارید، هم خرید هم فروش براتون عالی هست و میتونید انجام بدید. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم ازدواج در حال حاضر زوده و طلاق هم فعلا اتفاق نمیفته. باید یه مقداری صبوری بکنید. مقدمات و اتفاقاتی سر راه شما هست که اونها رو باید از سر راهتون بردارید تا ازدواج و طلاق براتون عملی بشه. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من قرار دادید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم سپاسگزاری و قدردانی خودم رو به همه شما عزیزان که وفادارانه از من و این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ازتون ممنونم که با لایک ها و کامنت های زیبا و انگیزه بخشتون برای ادامه این راه و ادامه این مسیر به من انگیزه و انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارم.